سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو مبحث هندل کردن فایل ها رو مورد بررسی قرار میدیم. من اینجا فایلی رو از قبل آماده کردم که حالا یک تعداد اسم رو داخلش قرار دادم و میخوایم که تو مرحله اولین اطلاعات رو بخونیم. پس من این متغیر تعریف میکنم و از تابع اوپن استفاده میکنم. اولین چیزی که مشخص میکنیم مسیر فایلمون هست و خب چون این فایل تکست من هم مسیر با فایل پایتون هم هست، کافیه که اسم فایلم رو بنویسم. مورد بعدی مود هست، یعنی که قراره چه عملیاتی روی فایل انجام بدیم و چون قراره اطلاعاتی رو از فایل بخونیم پس مودمون آر یا همون رید هست. البته دیفالتش هم همون آر هست و اگر اینجا چیزی رو ننویسیم مود آر رو در نظر میگیره. خب حالا برای خوندن اطلاعات فایلمون کافیه پرینت کنیم f.read و من اگر که برنامه رو یک بار اجرا کنم ببینید که اطلاعات این فایل رو اینجا برامون پرینت کرد. حالا اگر من یک بار این دستور رو تکرار کنم و یک بار دیگه برنامه رو اجرا کنیم می‌بینیم که باز هم همون یک بار برامون اطلاعات رو پرینت کرده. دلیلش چیه؟ ببینید زمانی که من یک فایل رو باز میکنم و حالا میخوام که اطلاعات فایلم رو بخونم، از همینجا شروع میشه، میاد اطلاعات رو میخونه و ما الان اینجا قرار داریم. خب از اینجا به بعد چیزی وجود نداره برای ما که پرینت کنه، در واقع به انتهای فایل رسیدیم و به همین دلیل زمانی که من دوباره این دستور رو تکرار میکنم چیزی برای ما پرینت نمیشه. خب یه نکته رو هم اینجا بررسی کنیم. ببینید زمانی که ما کارمون با فایل تموم میشه حتما باید فایل رو کلوز کنیم. دلیلش چیه؟ ببینید زمانی که ما فایل رو باز میکنیم حالا سیستم عامل یک حافظه و منابعی رو به اون فایل اختصاص میده و خب این یک سربار اضافه برای برنامه ما هست و برای اینکه این منابع رو آزاد کنیم حتما باید فایل رو ببندیم. در واقع بعد از اینکه کارمون تموم میشه ما فایل رو میبندیم، کلوز میکنیم. حالا یه روش دیگه هم برای خوندن اطلاعات از فایل با هم ببینیم. f.readline. یک بار دیگه من کلیر میزنم و برنامه رو ران میکنم. میبینید که خط اول رو برامون پرینت کرده. حالا یه بار دیگه من این دستور رو تکرار میکنم و برنامه رو اگر اجرا کنیم میبینید که خط دوم رو خونده. پس اینجا این تابع رید لاین خط به خط اطلاعات رو میخونه. خط اول رو میخونه، در واقع انگار که اینجا قرار میگیره، بعد خط دوم، بعد خط سوم الی آخر. حالا اینجا خب ما یک فاصله هم داریم، در واقع انگار که یک بک اسلش انی وجود داره. دلیلش چیه؟ ببینید زمانی که من حالا این خط اول رو نوشتم اینتر زدم و اومدم خط بعدی. این اینتر زدنه همون بک اسلش انه، در واقع انگار که اینجا یه بک اسلش انی وجود داره و خب چون این بک اسلش ان ها اجرا میشه باعث میشه که اینجا من یه خط بیام پایین‌تر. خب. حالا پس رید لاین رو هم دیدیم. ببینید من اگر که پشت سر همین رو تکرار کنم هر بار یک خط از این فایل رو برای من پرینت میکنم. سراغ مورد بعدی، اگر که بخوایم تمام خطهای فایل رو یک جا بخونیم میتونیم از دستور رید لاینز هم استفاده کنیم. بار دیگه کلیر میزنم. خب ببینید اینجا در واقع یک لیست به ما میده که هر آیتم لیستمون یک خط از فایلمون هست و همونطور که میبینید این بک اسلش ان ها رو هم داریم اینجا، دقیقا به ما نشون میده. خب این از این و حالا اگر که بخوام از فور لوپ استفاده کنیم میتونیم بنویسیم فور مثلا لاین این اف و پرینت کنیم لاین رو. به این شکل اطلاعات رو میتونیم درون حلقه هم داشته باشیم. ببینید اطلاعات رو خط به خط برای ما اجرا میکنه. اینجا به جای f از f.readlines هم میتونیم استفاده کنیم و مشابه هم عمل میکنه. در واقع هیچ تفاوتی نداره. پس به این شکل ما تونستیم اطلاعات فایل رو بخونیم. این رو هم بگم که اگر یک فایلی وجود نداشته باشه به ما ارور میده. پس حالا بر حسب نیازمون میتونیم با استفاده از حالا try exit و روش های دیگه مدیریت کنیم که اگر فایلی وجود داره اطلاعاتش رو بخونیم تا برنامه‌مون با اروری مواجه نشه. خب مود بعدی که قرار هست بررسی کنیم مود write هست.
که قرار هست ما اطلاعاتی رو درون فایلمون رایت کنیم. اینجا من اینو کپی میکنم و W میذاریم و افتاد رایت و به عنوان مثال می‌نویسیم hello. خب حتما بعد از اینکه کارمون با فایل تموم شد اون رو کلوز میکنیم. اینجا من یه بار دیگه کلیر بزنم و اینجا رو ببینیم با هم. من برنامه رو یک بار دیگه ران میکنم. ببینید اطلاعات قبلی بلافاصله حذف شد و حالا اون دیتای جدیدی که من رایت کردم جایگزین شد. پس در واقع مود رایت اگر اون فایل وجود داشته باشه اطلاعات قبلی به صورت کامل حذف میشه و اطلاعات جدید جایگزین میشه. الان من اگر دوباره اینجا به جای هلو مثلا بنویسم تست و یک بار دیگه اجرا کنم میبینید که دوباره این جایگزین قبلی میشه. و خب این نکته رو هم بگم که اگر این فایل وجود نداشته باشه اون رو برای من میسازه. یعنی اینطوری نیست که حالا با ارور مواجه بشیم و بگه اون فایل وجود نداره. اون فایل رو ابتدا میسازه و حالا اون تکستی که مشخص کرده بودیم رو رایت میکنه. ببینیم الان با هم. ببینید نیو فایل ایجاد شد و تست درون نیو فایل رایت شد. خب ببینید من میتونم اینجا چند خط هم داشته باشم. مثلا اینو میذاریم تست 2، این رو هم میذاریم تست 3. یک بار دیگه اگر برنامه رو اجرا کنیم ببینید که اینها رو پشت سر هم برای ما رایت کرده. حالا من میتونم بیام اینجا \n بزنم ولی اینجا هم میتونم پشت هر کدوم از این تکست هایی که داریم یه \n بزنیم که بیاد خط بعدی. ببینید اینجا قبلی ها پاک میشن و جدیدی ها جایگزین میشن. خب این از مود رایت که با هم بررسی کردیم. البته این رو هم بگم که ما میتونیم با استفاده از رایت لاینز اینجا این تابعی که وجود داره یک ایتربلی که حالا لیستی رو به عنوان مثال وارد کنیم و حالا اینجا مثلا می نویسیم لاین 1 و اون \n رو هم میزنیم می نویسیم لاین 2 و خط دیگه هم میذاریم \n و لاین 3. به این شکل هم میتونیم داشته باشیم و حالا این 3 تا خط رو اینجا برامون رایت میکنه. این از این. پس با استفاده از رایت لاینز میتونیم حالا یک لیستی رو وارد کنیم که هر آیتم لیستمون یه جورایی یک خط از فایلمون باشه. البته به شرطی این \n ها رو بذاریم. خب حالا بریم سراغ مود بعدی که اپند هست. ببینید یه زمانی ما نیاز داریم که اطلاعات قبلی رو داشته باشیم و اطلاعات جدید رو جایگزین کنیم. نمیخوایم که اون اطلاعات قبلی حذف بشه. پس از اپند استفاده میکنیم. به عنوان مثال تو همین حالا فایلی که داریم ما فرض میکنیم اسامی دانشجویان رو داریم و یه دانشجوی جدید وارد میشه. میخوایم اسمش رو به لیستمون اضافه کنیم و اطلاعات قبلی رو همچنان داشته باشیم. پس اینجا مودش رو اپند میذاریم. اینکه f dot write و مثلا چی بذاریم new student و f dot close. خب اینجا استودنت رو باز میکنیم و یک بار دیگه برنامه رو اگر ران کنیم میبینید که چه اضافه نشد. فکر میکنم اسم فایلم نیو فایل نیو استودنت به اینجا اضافه شد. خب اینجا اسم فایلمون رو تغییر بدیم و همونطور که میبینید نیو استودنت اینجا اضافه شد. حالا من میتونم اینجا یه \n بزنم که این بیاد خط بعدی، یا اینکه کلا اینجا یه \n داشته باشم که بیام خط بعدی. بعد حالا مثلا این نیو استودنت 2 رو اگر که داشته باشیم و اجرا کنیم میبینید که این میاد خط بعدی. ولی خب من هر بار که یک دیتای جدید وارد میکنم نمیتونم بیام تو فایلم \n بزنم. پس میام اینجا در واقع \n میذارم قبل از هر چیزی که میخوام رایت کنم تا بیاد خط بعدی استودنت و همونطور که میبینید این میاد خط بعدی. البته اینجا چون من از قبل \n زده بودم فاصله ای هم داره. ببینید الان یک بار دیگه اجرا کنیم می‌بینید که به درستی کار میکنه.
مود append هم دقیقا مثل رایت اگر که اون فایل وجود نداشته باشه اول اون فایل رو برای ما میسازه و بعد رایت میکنه. ببینید این فایل 2 همینجا ایجاد کنیم. ببینید مثلا بذاریم تکست. خب یک بار دیگه اگر برنامه رو اجرا کنیم میبینید که این نیو فایل 2 ایجاد شده و تکست رو برامون رایت کرده. این خب اینجا هم میتونیم از رایت لاینز دقیقا مثل رایت استفاده کنیم. در واقع تفاوتی که اپند و رایت داره فقط در اینه که رایت اگر اون فایل وجود داشته باشه اطلاعات قبلی حذف میشه و حالا اون دیتای جدیدی که رایت کردیم جایگزین میشه، اما توی اپند به اون اطلاعاتی که در اون فایل وجود داره اضافه میشه و اطلاعات قبلی ما همچنان هست. خب حالا مود آخری که قرار هست بررسی کنیم create هست که حالا با x مودش رو مشخص میکنیم و من این رو کپی میکنم. حالا تفاوتی که اینجا نسبت به مودهای قبلی داریم چیه؟ ببینید اینجا اگر که اون فایل از قبل وجود داشته باشه به ما ارور میده و اگر وجود نداشته باشه ابتدا فایل رو میسازه و بعد اون رو در واقع رایت میکنیم دستورات مورد نیازمون رو. مثلا اینجا چی بنویسیم؟ new line in new file. خب و افتاد و حالا اینجا ببینید این نیو فایل وجود داره. من اگر که یک بار دیگه برنامه رو ران کنم ببینید به ما ارور میده، میگه فایل exist error. این فایل از قبل وجود داره و حالا اگر اینجا من نیو فایل 3 بذارم ببینید فایل رو برای ما ایجاد میکنه و حالا اون تکستی که از قبل رایت کردیم رو اینجا به فایلمون اضافه میکنه. این از این. پس تفاوت اینها رو دیدیم که مود X یا حالا همون create اگر فایل وجود داشته باشه از قبل به ما ارور میده و اگر وجود نداشته باشه اون رو برامون ایجاد میکنه. این است که خب حالا میخوایم که یک استیتمنت جدیدی رو با هم بررسی کنیم. ببینید با استفاده از استیتمنت ویز دیگه نیازی نیست ما مستقیم فایلمون رو کلوز کنیم. زمانی که از این بلاک خارج بشیم فایل برامون بسته میشه. به عنوان مثال من همون فایل student رو در نظر میگیرم. زمانی که مود رو مشخص نکنیم مود R هست از F، یعنی حالا در ادامه با F قراره فایلمون رو اطلاعاتش رو بخونیم. پس این مثل همینه که می نویسیم F مساوی open new file. حالا اینجا من به عنوان مثال پرینت میکنم همون دستور F داد read. زمانی که از این بلاک خارج میشیم فایل برای ما کلوز میشه. پس با این روش دیگه مطمئن هستیم که فایل کلوز میشه و دیگه مشکلی هم پیش نمیاد. من کلیر بزنم. خب یک بار دیگه اگر برنامه رو اجرا کنیم میبینید که باز هم اطلاعات فایل رو برای ما میخونه. و حالا اگر که بخوایم مطمئن بشیم فایلمون بسته شده، اینجا یک پراپرتی داریم، پراپرتی کلوز، که اگر فایل بسته شده باشه مقدار ترو برمیگردونه. ببینید اینجا ترو برامون پرینت میکنه و اگر من رو داخل این استیتمنت قرار بدم و اجرا کنیم میبینید که مقدار فالس رو به ما برمیگردونه. پس میدونیم که زمانی که از این استیتمنت از این بلاک خارج بشیم فایل برای ما بسته میشه، کلوز میشه. همه مودها رو هم میتونیم اینجا استفاده کنیم دیگه، فرقی نداره. من اینجا اگر مود A بذارم و بگم F دات رایت و نیو لاین بذاریم، البته بک اسلش ان هم پشتش بذاریم و اینجا ببینید نیو لاین اضافه شد. این است. و به عنوان مورد آخر میخوایم ببینیم که چطور میتونیم یک فایل رو حذف کنیم. خب من از کتابخونه OS استفاده میکنم و اون رو اینجا ایمپورت میکنم و اول برای اینکه یک فایل رو حذف کنیم باید ببینیم آیا اون فایل وجود داره یا نه. حالا اینجا ما میدونیم این فایل مشخصی رو میخوایم حذف کنیم، ولی به صورت کلی برای اینکه از ارورهامون جلوگیری کنیم اول باید بررسی کنیم که آیا اون فایل وجود داره یا نه. پس من شرط میذارم، میگم که اگر os.path.exist
و حالا اینجا مسیر فایل رو مشخص میکنیم. دوباره چون فایل هم مسیر با فایل پایتون هم هست، کافیه که اسمش رو بنویسم. به عنوان مثال نیو فایل. اگر که وجود داشت میگیم که os.remove و newfile.txt به این شکل. حالا یه else هم بذاریم اینجا که به عنوان مثال پرینت کنیم. خب بار دیگه من برنامه رو ران میکنم و میبینید که فایل از اینجا حذف شد. یه بار دیگه اگر اجرا کنم not found رو به ما نشون میده و حالا به این شکل پس ما میتونیم هر فایلی که خواستیم رو حذف کنیم. این فایل 2 میبینید که اینجا حذف میشه. البته اینجا نیو فایل رو دوباره من تلاش کردم که حذف کنم که مثلا باید نیو فایل 2 رو حذف کنیم و میبینید که اینجا حذف میشه. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه.